امیرالمؤمنین علیه السلام اگر عایشه را میگرفت جلو چشم مردم، فرض کنید تازیانه میزد، عایشه را میگرفت اونجا جلو چشم مردم، مثلا او را رسوا میکرد، بی خانمان میکرد، به زنجیر میپیچید، به خاطر این که مثلا یک زن شما یک کار بدی بکنه، مثلا شما برو خیلی خشم دارین، اما جلو چشم مردم او را اگر یک کار بکنید، این با آبروی خود شما تمام میشه، با آبروی خود شما بر میخوره. لذا امیرالمؤمنین علیه السلام در حالی که این کلمات صریحه در مذمت عایشه و در تقبیح عایشه که فساد رأی او را بیان میکنه و فتنه های او را بیان میکنه و این که او باعث خونریزی مردم شده و بعد از این همه ظلم هایی که کرده، میگه حالا اگر ما بخوایم او را محاکمه بکنیم، جامعه عربیه و در جلوی چشم کسانیه که هنوز نسبت به رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم اینها حسد دارن، هنوز کینه دارن، اونها خوشحال میشن